خلاصه ارتباطم یکم بهتر بشه. البته خودم حق داره، شاید قبلا مثلا اذیتش میکردم، دوست نداشتم، اون به خاطر میگم دیگه اطرافیانم بود کم تحت فشار قرار میدادن. خب بعد عمل خیلی بهتر میشه. شما یک موجودات استثنایی هستید ولی 100% طبیعی هستید. متاسفانه جامعه نمی‌پذیره. اون یه مسئله. شما رو طبیعت درست کرده، خلق کرده و در تمام دنیا هم این ناهماهنگی وجود داره، ولی اگر شما رو تبدیل به یک مرد واقعی 100% نمی‌کنه. یعنی شما تولید مثل که نخواهی داشت، بچه دار نمیتونی زن و بچه دار کنی. یک. دو، شما از لحاظ جنسی دارای یه سکس مردونه مثل رستم یا افراسیاب نمیشی. نمیخوام پهلوان باشیم یا همین، حالا خدا پدرتو بیامرده. آره. Those who seek treatment from the doctor realize that the authorities see their condition as an illness that has a cure. هستم وقتی خب دوست دارم یه دختر داشته باشم توی تصالح یا با پسره میخوام با دختره میخوام ارتباط بشم. یکی از دغدغه‌های خانواده‌ها و خود این عزیزانی که می‌خواهند تغییر جنسیت بدن اینه که آیا این کاری که ما داریم می‌کنیم شرعی هست یا نه؟ امام با صراحت تمام مسئله تغییر جنسیت رو مطرح می‌کنه. می‌فرماد حرام نیست، یه هر کاری جایزه مگر اینکه دقیقاً کد داده بشه توی قرآن یا روایات ما بگه این کار حرامه. نه همینجا جون زیادم از من نگیر. نه صدا ما پزد نمیشه دیگه. صدا اصلا نداری. صدا کجا بود؟ چطور میشه صدا نداری؟ آره کو صدا میاد؟ بعدا شما این صدا میاد؟ صدا میاد ولی صدا نمیشه. نه مطمئن خب حالا این سوم میمونه، او یکی هم دیگه چیز دیگه نمونده، 2 روز دیگه مونده موسیقیش، او دیگه تمام. او 1 سال و 6 ماه موسیقی مونده، معلم بود او. فراوون اینا دختر فرار زیاد است. حالا دیگه چون خودی هستیم دیگه. یا آمار گرفتن 4000 دختر فراری تو شیراز اومد. 4000 تا آمار کمی نیستم. به الا مواردهای زیاد. یعنی تو هر کوچه من بخوام برم ماشین زیر پام باشه تا 10 تا. تو هر کوچه باشه من بلند میکنم. بله. چقدر میخوای موقت هم باشه؟ 2 ماه. من برای 2 ماه نمیکنم. نمیکنی؟ من 6 ماه کمتر نمیکنم. خب 6 ماه. خوب آقا؟ بله. 6 ماه راضی؟ بله. یا میخوایم کمتر باشه؟ بله خوب. نه نظر خودت چی؟ خوبه دیگه. همون 6 هر ماه. طوری خودت میگی تصمیم میگی. توی 6 ماه چی میخوای تعیین میکنی؟ نمیخوای. طلا میخوای، پول میخوای. 200 تومن. هم دیگه مشکل دیگه نداری. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین الحمدلله رب العالمین. من خودم اگرم میخواستم رابطه داشته باشم اونجوری نبوده که مثلا نامشروع بشه، شرعی بود. سیغه کردم؟ آره سیبایی مثلا 1 ساعته 2 ساعت. اینی که دوستان معرفی کرد گفت من خونم سمت جماران، پاشو بیا اصلا آرایش نکن، موبایلت هم نیار، هیچی نیار بخواد. ما هم ترسیم پاشدیم رفتیم گفت فقط من خانومم احتمال داره زود بیاد، فقط سریع. ما شروع کردیم نشست به صیغه خوندن و مهریه و فلان. اولا مهریه همو داد، نشستیم و خلاصه حرف زد و صیغه خوندیم. رفتیم تو اتاق خب یه دفعه
آیت الکرسی و فلان و این چیزا تو اتاقش، همه رو برعکس کرد، عکس امام بود، همه رو برعکس کرد، گناه داره. خلاصه چی، ما رفتیم و شروع شد به کار و فلان و همبستر شدیم و یه دفعه وسط کار یه دفعه دیدم در خونه‌شون محکم میکوبن، نگو زنش اومده بود کلید انداخته بود، اومده تا پشت در اتاق پذیرایی هی در میزد، سید در وا کن. من اینجا خیس شدم زیر بارون. سری به من گفت تو هیچ کاری نکن، لباسات همه رو بگی زیر دست، چادر مشکی تو سرت کن، وایسا به نماز خوندن. خلاصه ما هم وایسادیم به نماز خوندن. خانمش اومد گفت سید این خانمه کیه؟ گفت هیچی، خانم مسافر بود داشت رد میشد، آدرس گم کرده، گفت الان نمازم قضا میشه بذار نمازمو بخونم. حالا ما هم لخت چادر مشکی تو سرمون. خلاصه جمع جو وایسادیم به نماز. قبله هم اشتباه وایساده بودم، جالب اینجا بود. خلاصه وایسادیم و خانمش هم رفت چای دم کرد، گوی خواهر تا نمازشو میخونه من براش چای دم میکنم. خانم ما برداشتیم سریع لباسا رو پوشیدیم و این سلام دادیم و فلان و نماز تمام کردیم. خانمش گفت بفهمید خواهر یه چای بخورید. حالا نگو نمیدونسته ما اونجا چی کار میکرد. از فامیلم کلا جدا شدم چون طردم کردن. حالا با بچه‌هایی که مثل خودم عمل کردن با اینا دارم زندگی میکنم. کاملا هم راضی هستم ازشون و چون یکی مثل خودم هستن. بعدم با هم چجوری خونه زندگیتون رو میچرخونید؟ با کمک هم دیگه بیزینس میکنیم. من میرم تخت‌آووس، عباس آباد، ولیعصر، این طرف اون طرف سیغه میشم یا جای دیگه سیغه میشم، امورات زندگیم رو میگذرونیم. همین خود فروشی میکنیم، واسه خودشون چیزایی دارم. بعد هر جا هم که ما مثلا میریم برای چیز ما سیغه میشیم، یعنی حلال میشیم. بفهم. چون رحم تختون اینجور چیزا نداریم، نطفه نداریم، میتونیم سیغه بشیم. هر یه ساعت سیغه یکی بشیم. پا بذاره تو بیزینس مسلما اعصابش خورده دیگه همیشه، چون ما داریم جسممون رو میفروشیم، روحمون رو نمیفروشیم. یعنی فقط به خاطر پول داریم این کار میکنیم. After the revolution, women were forbidden to show their hair, arms, or their legs. They were required to cover themselves from head to toe and wear clothes that would hide the shape of their body. Some wore the all-encompassing black chador, which literally means tents. Others chose long and loose-fitting black coats. Many still dress this way. Increasing number, especially the young, are pushing the limits. They use makeup, show much of their hair, wear high heels and shorter, tight-fitting coats. Capri pants are very popular here. This 18-year-old complains about having to cover her head all the time in public. God is beautiful and loves beautiful people, so why can't I look nice too? But for the time being, they're happy to exchange the traditional black head covering for more colorful scarves. بپرسم که این مدلی که شما دارین، مدل مویی که دارین، آرایشی که دارین، اسمش چیه؟ یا از فشن یعنی چی؟ یعنی یه چیز باحال، یه مدل جدید، بعد عجیب غریب. چرا این مدل استفاده میکنی؟ الان همه چی عجیب غریب شده. وقتی زندگی عجیب غریب شده، مدل هم عجیب غریب شده دیگه. ایرانی‌ها کلا باید چه ریختی باشن؟ همین ریختی. چه مدلی در لباس پوشیدن و ظاهر و آرایش خودتون تبعیت میکنید؟ من واقعیتش مدلی رو دوست دارم که توش راحت باشم، بعدم اینکه به هر حال اسپورت باشه، خوب باشه، نه اینکه حالا مدل قدیمی و نمیدونم اینا رو هم زیاد چیز نیستم. خودتون اصلا اسم این مدل‌ها رو نمیدونین، چون دیگران استفاده میکنن شما هم استفاده میکنین. خب مد شده دیگه. چجوری مد میشه؟ چجوری میفهمی یه چیزی مد شده؟
خب بیرون میبینیم توی